در مسیر تحصیلات تا مکتب رقم 12 واقع در دهیاری در 6 گروه 150 نفر فرزندان مردم تربیت می‌گیرند و برای آنها اینجا شرایط بسیار موافق فراهم آورده شده است. شایسته تحسین بود که کودکان وابسته به سن سال الکی احترام زیاد برابر دولت دارند و با پیدا شدن خردترین امکانیت ستایش پرزیدنت مملکت می‌کنند. همزمان جالب بود که اینجا سهم رابر ولایت را نیز در عملی شدن سیاست پرزیدنت کشور محترم امام الرحمن خیلی خوب درک نموده و در این باره شعر قرائت می نمایند. برای ما واقعا هم عجیب بود که کودکان حتی از نقش حزب خلق دموکراسی تویستان در تامین صلح و وحدت آگاهی دارند. حزب خلق دموکراسی هستیم، قسمت خود را با حق خویش پیوستیم، با نظام و استوار و یک تن و جانیم، با شرف فرزندهای تاجیکستانیم. مقصدی ما مسلکی ما صلح و آبادی است، این وطن این خلق را شاد و آزادی است. اندر راه استقلال شد وطن آباد و مردم صاحبی با در میان خلق بالا اعتباری ماست، این شرف این آبرو این افتخاری ماست. بحثی حفظی تاجیکستان جان سپر کردیم، با متانه ملک را دور از خطر کردیم. هر سخن که امروز ما در انجمن گوییم، بحر آبادی فدای وطن گوییم. عضوی با نفوذ تاجیکستانیم، ما به خلق و ملت خود یک تن و جانیم. در باغچه بروز ارزش ملی نیز برنامه علایده را آماده ساختند که در آن موضوع وطن، مادر و ارزش ملی تاکید می‌گردد. در
درخشاند باغ و چمن دارم چون روی گل افشاند باغ و چمن دارم چون آب زلالی تو میهن دل ما پاک است اینجا وطنی عشق است آب و گل ما پاک است اینجا وطنی عشق است آب و گل ما پاک است چون مادر محبوبم شایسته وطن دارم چون گنج دلی پاکم گنجینه وطن دارم چون گنج دلی پاکم گنجینه وطن دارم در میان خلق بالا اعتباری ماست این شرف این آبرو این افتخاری ماست وقت حفظی تاجیکستان جان سپر کرد با متانه ملک را دور از خطر کرده باید گفتی چند بیش گروهی به عنوان دهه یوری در آزمون شهری دسترخوان آرایی سزاوار جای اول گردیدند با آزمون ولایتی راحت گرفتند. من گلاب و مرادای مشاور کردستان جمعیت دهات دیاری به نام فریضه نمره 12 می باشم. در آزمون دسترخوان آرایی شهر ما یکم جای گرفتیم. پس از این ما با آزمون دسترخوان آرایی تمام‌های ملی در ولایت سوخت اشتراک کردیم و با تنتنه‌های بسیار بلند ما پیشواز گرفتن. ما از ولایت سوخت جای نمایان را گرفته توفیق رئیس ولایت را گرفت. از گروه ها دیدن نموده روشن می‌بینیم که همه جا ترنم وطن، شکر استقلالیت، منتداری برابر دولت احساس می‌گردد و در این مورد البته نقش مدیری کردستان گلنور میرعزی و کلان است. در کردستان 150 نفر کودک تعلیم و تربیت میگیرند و 9 نفر مربیه ها با آنها تعلیم و تربیت میدهند. همیشه ما کوشش می‌نماییم که کودکان در روحیه و تندرستی تربیت کرده شوند. اقدام پیشگرفته اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان ما کوشش می‌نماییم که کودکان شعرها از وطن، از مادر، از پندهای بزرگان با خبر باشند و تعلیم و تربیت درست گیرند، چون که در الفعل گفتند که زینه اول از کودکستان است. کودکان آینده دولت و ملتند. بعد بازدید از کودکستان رقم 12 دهه یوری شناسایی با جریان مشقت‌ها صحبت با مربیان برای من یک چیز روشن و واضح انیق گردید، یعنی که اینجا کانسپت ملی تربیت در سخن نیست بلکه عملاً برابری گرفته و آن راه اندازی می شود.